سلام. تو این جلسه قصد دارم که 4 تا سایت مهم و کاربردی رو که توی معامله کردن و ترید کردن به دردتون میخوره با هم دیگه معرفی کنیم و بررسیش کنیم ببینیم کجاها به کارمون میاد. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. من مهدی قدیمی هستم و به کانال من خوش اومدی. کانال من که نه، کانال خودتون خوش اومدید. همونطور که بهتون گفتم ما قراره 4 تا سایت رو با هم دیگه بررسی کنیم و معرفی کنم بهتون و بگم که این سایت کجاها به درتون میخوره و چطور میتونید از این سایت ها استفاده بهینه رو ببرید. سایت اولمون سایت cnbc.com هستش. خب این سایت چیه؟ سایتی هستش که میاد و اخبار رو به صورت روزنامه‌ایوار برای شما منتشر میکنه که خب میتونید این بالا اخبارهای مرتبط با آسیا رو ببینید. این قسمت میتونید مثلا اخبارهایی با پری مارکت که خب مخففش رو نوشته نگاه بکنید، اخبارهایی با یونایتد استیت و یورو که خب بقیهشون هم نوشته شده دیگه، روغن، طلا و کریپتو. میتونید روی ارزهایی که مثال دارید کار میکنید، مثلا توی دسته‌بندی کریپتو هستش، میتونید بیاید اخبار مرتبط با کریپتو رو فقط نگاه کنید. من انتهای ویدیو مطلبی رو بهتون عنوان میکنم که چطور بتونیم مثلا از این سایت ها استفاده بکنیم. خب میایم پایینتر، اینجاها اخبار رو میگم به صورت روزنامه ایوار و در لحظه منتشر میکنه و هر اخباری که مهم باشه توی معامله گری بهتون میگه. یه جور مثل روزنامه تریدرها میمونه دیگه. با این سایت کار خاصی نداریم که خب توضیح دادم. میتونید بیاید اینجا اخبار رو بخونید، حالا مترجم هم استفاده کنید که بتونید اخبار رو به درستی بخونید. بریم سراغ سایت دوممون دیگه. سایت دوم ما سایت تریدینگ ویو هستش. آدرسش رو میتونید بردارید و برید توی اینترنت بارگذاری بکنید. بریم سراغ بررسی این سایت که این سایت به چه درد ما میخوره. خب ببینید این سایت قسمت‌های مختلفی رو این بالا مشاهده میکنید، بخش‌های مختلف رو این پایین مشاهده میکنید که خب این بخش‌های پایینی زیاد مهم نیستند که خب کار باهاشون نداریم به اصطلاح. بخش بالا هستش که باز هم میگم با این بخش‌ها ما کار نداریم، چون سایت‌های دیگه‌ای داریم که میتونن این بخش‌ها رو برای ما کامل‌تر عنوان بکنن. خب بریم این قسمت اول. شما میتونید اینجا لیست ارزها، شاخص‌ها و موارد دیگر رو مشاهده بکنید که اینجا نوشته براتون. روی هر کدوم 2 بار ضربه بزنید اینجا روی چارت شما نمایش داده میشه اون نمودارش. خب این از این. بریم قسمت دوم. قسمت دوم هشدار هستش که میتونید شما یه قیمتی رو تعیین بکنید برای این سایت. مثال قیمت یورو از حد 2.10 رد شد، به من یه هشدار بده، حالا نزولی یا صعودی میتونید اینش رو هم تعیین بکنید. قسمت دوم قسمت لیست داغ هستش که اینجا میتونید اون نوسانات زیاد بازار رو ببینید که توی چه ارزهایی بوده. خب مثلا اینجا شما ارزها رو مشاهده میکنید، اون شاخصها یا ارزها رو مشاهده میکنید که نوسانات زیادی داشتن. مهم نیستش که صعودی بودن یا نزولی، چون ترید کردن این نیستش که رمز ارزی بیاد و صعود بکنه و ما از اون صعود قیمت سود ببریم. کلا نزولی یا صعودی میتونیم ازش سود ببریم. خب اینا من توی پرانتز بهتون گفتم. اینجا نوسانات زیاد بازار رو میتونید مشاهده بکنید. قسمت ایده ها هستش که الان بهتون میگم این قسمت دقیقاً کاراییش چیه. ببینید اینجا افراد مختلف، معامله‌گرهای مختلف، چه تو ایران، چه توی انگلیس، چه توی اروپا، میان و اون تحلیل هایی که روی یه نمودار خاصی رو انجام دادن به اشتراک شما میذارن. مثلا این آقا اومده روی یورو یو اس دی یه تحلیلی رو انجام داده و اینجا به اشتراک گذاشته. حالا این زیرم میتونید ملحق شید بهش که اون سایتش رو اینا رو گذاشته، یه اطلاعاتی هم زیرش داده. همونطور که بهتون گفتم اینجا یه جورایی مثل صفحه مجازی تریدرها میمونه که خب به نظر من شما قرار نیست بیاید که اینجا یه نموداری رو ببینید بنا به تحلیل یک شخص دیگه که حالا نمیدونید کی هست، چی هست و چه کار است بیاید و معامله انجام بدید. ولی میتونید یه الگو برداری های از اون آدم ها بکنید اگر دیدید که تحلیل هاشون درست هستش. کار ما با این سایت تمام شد. بریم سراغ سایت بعدی. خب این سایت سوم ما هستش. تقریبا میتونم بگم نسبتاً مهمه. چرا؟ چون میاد اخبار اقتصادی رو دسته‌بندی میکنه تو رنگ‌های قرمز، نارنجی و زرد. ببینید قرمز، نارنجی و زرد.
یه دونه اخبار دیگه هم داره که به رنگ سفید هستش که ما اصلا با اون اخبار کاری نداریم. شما میای توی قسمت تقویم و اینجا میتونی اخبار رو مشاهده بکنی که چه ساعتی، چه روزی، در مورد چه چیزی اخبار میاد. مثلا یه اخبار میاد قرمز رنگ هست و مهم هستش، میاد و میگه نرخ بیکاری فرانسه به طور مثال داره میاد پایین. شما میبینید که اگر نرخ فرانسه بیاد پایین، یورو تأثیر میبینه، یورو یه شوکی بهش وارد میشه، میرید و روی یورو هوشیار میشید. این سایت به نظر من خیلی به کارتون میاد، حداقل اگر مثلا بخواید معامله گر بشید و روزانه کم کم یه دونه معامله انجام بدید، 100% سر و کله‌تون تو این سایت پیدا میشه. چون نیاز دارید که بدونید چه ساعتی هوشیار باشید، چه ساعتی آماده معامله باشید که یه اخباری قراره بیاد و میدونید طبق اون اخبار قراره یه شوکی به بازار وارد بشه. پس تو اون ساعت هوشیار میشید، سیگنال بارها و کی بارها رو میبینید و طبق اون و اخباری که دارید معاملتون رو انجام میدید. اینا یه جورایی مکمل هم دیگه هستن. خب این سایت هم چیز زیادی نداره، من در ادامه این شاخص ها و این اخبار رو توضیح میدم. بدونید PMI چه اخباری هستش یا MM چه اخباری هستش و همه اینا رو قراره بهتون توی ویدیوهای بعدی توضیح بدم. اگر هم دوست داشتید که سریعتر براتون ویدیو رو آپلود بکنم، حتما کامنت بذارید که ویدیوی این اخبار رو براتون بذارم و شما بتونید متوجه بشید و تفکیک کنید این اخبار رو از هم دیگه. خب بریم سراغ سایت آخر و سایت مهممون. فقط قبلش اگه این ویدیو برات مفید بوده و تونستی ازش یه اطلاعاتی کسب کنی، لایک کن که در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره این ویدیو، که اونا هم بتونن تو این رشته موفق باشن. حالا بریم سراغ سایت آخر و مهمترین سایتمون که میدونم برای همتون واقعا ضروریه. خب سایت آخر و سایت مهم ما سایت مارکت 24 H کلاک هستش که بهش میگن مارکت 24 ساعته. خب این یعنی این که شما میتونید بیاید و از روی این ساعت متوجه بشید که چه بازاری الان باز شده و الان بهتون میگم که کدوم بازارها خیلی مهمن و شروع شدن این بازارها و به اصطلاح باز شدن این بازارها و بانک‌ها چه تأثیر روی معامله شما داشته باشه. خب ببینید الان بازار نیویورک باز هستش که یکی از مهمترین بازارهای اقتصادی جهان میتونه باشه. یعنی به محض شروع شدنش شما میتونید خیلی روندهای صعودی و نزولی محکم یا قدرتمند رو تو چارتتون ببینید. یا مثلا بازار لندن هستش که یکی دیگه از مهمترین بازارهای جهانی هستش که به محض باز شدن شما میتونید تحول توی چارت رو ببینید. واقعا به چشم میگم میتونید ببینید که وقتی بازار لندن باز میشه اصلا یهو متحول میشه اون بازاری که شما داشتی روش معامله انجام میدادی. مثلا شما داشتید توی روند خیلی کند و آروم حرکت میکردی، یهو بازار هیجان دار میشه. بازار سوم مهم ما بازار توکیو هستش. شما میتونید اینجا ساعت رو تنظیم بکنید به وقت خودتون و متوجه بشید که دقیقاً طبق اون ساعتی که شما میخواید معامله انجام بدید چه بازاری الان باز شده، چه بانک مرکزی باز شده و این خیلی میتونه به شما کمک بکنه که هوشیاریتون رو به دست بیارید. خب من تو این ویدیو 4 تا سایت معرفی کردم که 2 تاش سایت اخبار بودن، یه دونش سایت تحلیل کردن بود که خیلی به نظر من سایت مفید و کاربردی میتونه باشه. یعنی دقتی که اون سایت داره خیلی از متا تریدر بهتره. من خودم میرم روی سایت تریدینگ ویو و تحلیلم رو انجام میدم و بعد میام توی متا تریدر معاملم رو انجام میدم، چون اون سایت دقتش و در لحظه بودنش خیلی میتونید اونجا تحلیلتون رو انجام بدید و نتیجه خوبی بگیرید. سایت سوممون سایت اخباری بود که خب بهتون گفتم سایت فارکس فکتوری اخبار رو به صورت دسته‌بندی منتشر میکنه و باعث میشه که شما توی یه ساعت‌های مختلفی هوشیار باشی. ما قرار نیست با اون اخبار معامله انجام بدیم دوستان، ما قراره بدونیم ساعت 6 بعد از ظهر قراره یه اخبار بیاد که روند بازار طلا رو قراره یه تکون اساسی بهش بده. منتظر میشیم تا اون اخبار بیاد و وقتی اون اخبار اومد منتظر میمونیم تا کندل های کلیدی صورت بگیرن، ایجاد بشن. وقتی که دونستیم بازار قراره به کدوم سمت حرکت بکنه معاملمون رو انجام میدیم. سایت آخرم که سایت مارکت بود. امیدوارم که با این ویدیو تونسته باشی به تریدر شدن نزدیک بشی و تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.